سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این لباس رو آماده کردم که از دو رنگ تشکیل شده و به این صورت هستش که این دامن لباس هستش و قسمت بولیز لباس هم از این قسمت دونه گرفتم و یعنی سرهمی هستش، دونه گرفتم و بافتم به این صورت. و این لباس برای کودک 4 ساله و اگر یه چند سانت قدش رو بلند کنید فکر کنم برای کودک 5 سال هم مناسب باشه. دوستان از بافت ساده تشکیل شده همه قسمت ها و این قسمت و قسمت پایین لباس از برای یک نوع پیچ هستش و این قسمت ها هم که بافت آکاردون هستش که در واقع ساده بافی هست و با تغییر دونه ها رج ها این بافت تشکیل میشه. و برای حاشیه یقه و این قسمت یقه که بافت آکاردون بافتم، این رو با قلاب بافتم. برای این بافت به 4 تا کلاف احتیاج دارید که من از مارک ناکو استفاده کردم، الیت بیبی، که 100 گرمش 250 متر هستش. 2 تا رنگ سبز استفاده کردم که البته یک مقدارش مون و 2 تا هم از رنگ صورتی استفاده کردم که این هم باز یک مقدارش موندش. و قسمت پشت لباس هم دقیقا مثل قسمت جلو هستش، ولی برای اینکه کودک راحت بتونه این رو تم بکنه و گردنش اذیت نشه من این قسمت رو باز گذاشتم و 2 تا جادکمه استفاده کردم و جادکمه ها به این صورت هستش که در ویدیو همه رو براتون توضیح دادم دوستان. و از میل شماره 4 برای کل لباس استفاده کردم. فقط برای قسمت یقه برای اینکه گشاد وای نسته از میل شماره 3.5 استفاده کردم دوستان. خب اگر آماده هستید بافت لباس رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت دامن این لباس 118 تا دونه باید سر بندازیم و رج اول به صورت 2 تا از زیر و 2 تا از رو بافته میشه. خب 2 تا از زیر میبافیم. یادتون باشه که فقط این رو با 2 تا از زیر شروع بکنید و با 2 تا از زیر هم باید تموم بشه دوستان. و بعد 2 تا از رو، دوباره 2 تا از زیر، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو. این رو تا انتها به این شکل میبافیم. خب دوستان این رو من رج رو بافتم و با 2 تا از زیر هم تموم شد. حالا رج بعد رجی هستش که پیچام رو میخوام درست بکنم. خب دونه اول و دونه دوم از رو هستش، از رو میبافم. وقتی که به دونه های زیر رسیدید باید پیچتون رو درست بکنید. 2 تا دونه زیر رو در بیارید و جابجا بکنید. وقتی که جابجا کردید از زیر ببافید و بعد دونه بعد 2 تا از رو هست، از رو ببافید. دونه های زیر رو در بیارید، جابجا بکنید تا انتها به این صورت هستش دوستان. 2 تا دونه از رو رو ببافید، دونه های زیر رو در بیارید و جابجا بکنید. دو تا دونه رو ببافید، در بیارید. خب این رج به همین صورت تا انتها بافته میشه. الان پیچ ها رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم دونه های زیر و پیچ رو بافتم و الان رج بعد ببینید دیگه از این به بعد تکرار این دو رج هستش. یعنی الان این رجی هستش که باید به صورت کشباف ساده هستش، یعنی که 2 تا از زیر می بافم. ببینید 2 تا از زیر و 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو تا انتها. این رج به این شکل هستش و رج بعد دوباره باید پیچ بندازیم.
این رج رو هم به صورت 2 تا از زیر 2 تا از رو بافتم و الان رج بعد دوباره رجیه که ببینید پیچ هامون رو باید بزنیم، یعنی دقیقا مثل همون قسمتی که پیچ رو زدیم درست کردیم، این قسمت هم به همون صورت هستش. 2 تا دونه اول از رو هست، 2 تا دونه ای که از زیر هست، این رو در بیاریم جابجا میکنیم به این صورت و بعد 2 تا از رو میبافیم، دونه زیر رو در میاریم و جابجا میکنیم و از زیر میبافیم. دوباره به همین صورت هستش دوستان. این دو رج رو شما تکرار میکنید. الان ما دومین پیچمون رو زدیم، باید پیچ هامون برسه به 5 تا. دوستان الان من 5 تا پیچ رو بافتم، 1 2 3 4 5. وقتی که 5 تا پیچ رو بافتید تموم شد، الان کم کردن ها رو باید شروع بکنیم دوستان. ببینید 2 تا دونه اول که از زیر هست میبافیم به این صورت و 2 تا دونه بعدی هم از رو هست به شکل نرمال میبافیم و بعد از اینجا به بعد دونه های زیر رو 2 تا یکی میکنیم به این صورت و بعد دوباره دونه های رو به همون شکل بافته میشه، دونه های زیر 2 تا یکی میشه، دونه های رو از رو میبافیم، دونه های زیر رو 2 تا یکی میکنیم و یک دونه کم میشه. خب تا انتها به این شکل میبافیم. فقط این قسمت آخر مثل همین قسمت اول که بافتیم، این 2 تا دونه از زیر بافته میشه و این 2 تا دونه از رو. تا این قسمت دونه ها رو باید کم بکنیم. خب دوستان الان من این کار رو انجام دادم، کور کردن ها رو انجام دادم، 90 تا دونه شده، دونه های ما 90 تا دونه شد و الان ببینید از این نخ میخوام استفاده بکنم، از این رنگ استفاده بکنم برای قسمت بلیز لباس رو میخوایم ببافیم. خب بعد اینجا میخوام یه چند رجی از این رنگ استفاده بکنم و این دامن لباس رو دیگه میخوایم ساده بافی ببافیم به صورت 1 رج از زیر و 1 رج از رو ببافیم. این رج رو من از زیر با رنگ صورتی شروع میکنم به بافتن. کل رج رو از زیر میبافم، رج بعد رو هم از رو. یا رو بعد با هم گره میزنیم. خب کل دونه ها رو میام از زیر میبافم به این صورت. این رج رو از زیر میبافم و رج بعد رو از رو میبافم. با رنگ صورتی من 2 رج بافتم، 1 رج از زیر و 1 رج از رو و بعد دیگه نخ رو چیدم و گره زدم و دیگه الان دیگه از این استفاده نمی کنم و از نخ اصلیمون استفاده می کنم و دیگه ساده بافی هست دوستان. باید ساده ببافیم، 1 رج از زیر ببافیم، 1 رج از رو. این دونه اول رو هم چون میخوام نخ رو عوض بکنم از زیر می بافم. به این صورت 1 رج از زیر 1 رج از رو میبافیم و بعد من بهتون میگم که چند سانتی متر بافتم دوستان. ببینید الان دارم از زیر میبافم، رج بعد از رو، دوباره از زیر از رو یه چند سانتی میبافیم و بعد بهتون میگم که چند سانتی متر بافتیم. من اینقدر ساده بافی رو بافتم که براتون الان سانت میزنم. ببینید از این قسمت تا اینجا تقریبا 21 سانتی متر شده. وقتی که اینقدر بافتید باید نخ صورتی رو دوباره اضافه بکنیم و مثل همین قسمت 2 رج صورتی ببافیم دوستان که من این نخ رو وصل کردم و 2 رج به صورت ساده بافی، یعنی 1 رج الان از زیر و رج بعد از رو این رو میبافیم.
این دو رج ساده بافی رو من میبافم. این رج از زیر میبافم، رج بعد از رو. خب دوستان من دو رج رو با این رنگ بافتم و الان این نخ رو دیگه چیدم و الان دوباره از نخ اصلیم استفاده میکنم. یک رج با این نخ از زیر میبافم و بعد مثل قسمت پایین باید مدل پیچمون رو اینجا درست بکنیم. الان این رج رو من با این نخ سبزم از زیر میبافم. یک رج این قسمت از زیر بافته میشه. خب این رج رو بافتم. الان میایم کشبافمون رو شروع میکنیم با 2 تا از زیر و 2 تا از رو. 2 تا از زیر، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو. به همین صورت تا انتها به این صورت میبافیم. خب دوستان این رج رو با 2 تا زیر 2 تا رو شروع کردم و با 2 تا زیر هم تمومش کردم. حالا باید دقیقاً بیایم مثل همین قسمت پایین که براتون توضیح دادم ببافید و این قسمت 2 برابر این قسمت باید ببافید. ببینید اینجا 5 تا از این پیچ ها انداخته بودید، این قسمت باید 10 تا از این پیچ ها رو بندازید که با 2 تا از رو اینجا شروع میشه و 2 تا زیر رو دقیقا مثل همون قسمت پایین که براتون توضیح دادم 2 تا دونه رو در میارید، دونه های زیر رو و جابجا میکنید. به این صورت جابجا میکنید و بعد دونه های رو میبافید. دوباره دونه های زیر جابجا میشه. به همین صورت باید ببافید تا 10 تا پیچ داشته باشید. خب این قسمت رو من میبافم. دوستان پیچ های بالا رو همونطوری که بهتون گفته بودم 10 تا اینجا الان پیچ زدم بافتم و الان سانت میزنم. ببینید از این قسمت کلا 6 سانتی متر شده دوستان، 6 سانتی متر شده و کلش رو بخوام سانت بزنم 31 سانتی متر هستش و الان دامن این لباس دیگه تکمیل شده و باید به این صورت کور بکنیم. من میخوام اینجا 18 تا دونه این قسمت 18 تا دونه این قسمت به عنوان بند این لباس باشه. این قسمت وسط هم 30 تا دونه کور میکنم، 12 تا دونه هم این قسمت کور میکنم کنار لباس میفته، این 12 تا دونه هم این قسمت کور میکنم و الان آخرین بار که یعنی 10مین پیچ رو که زدم الان قسمت پشت هستیم دوستان. از همین قسمت شروع میکنم به کور کردن. به این صورت کور میکنیم. الان یک دونه، روها رو رو میبافیم کور میکنیم، زیرا رو زیر. این 2 تا دونه، دوباره این رو هستش 3 تا، این 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7 تا، 8 تا، 9 تا، 10، 11، و 12 تا دونه. ببینید 2 4 6 8 10 12 تا دونه رو کور کردیم.
و بعد میایم 30 تا دونه هم از این قسمت وسط، الان باید 18 تا دونه، ببخشید الان باید 18 تا دونه رو ببافیم به صورت همین اینجا که الان کش باف هست ببافیم تا برای بند لباس هست دوستان. ببینید الان 1 دونه، 2 تا، اینو به صورت همین کش باف که میبافیم، 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18. این 18 تا دونه همینطوری به همین صورت بافت پیچ ادامه پیدا میکنه تا بالا و بعد این وسط باید الان کور بشه دوستان. الان من 2 تا دونه میبافم و این رو کور میکنم. 1 دونه کور شد، 2 تا دونه، 3 تا دونه. خب من این رو 30 تا دونه به این صورت کور میکنم. خب 30 تا دونه رو کور کردم و الان دوباره مثل همین سمت 18 تا دونه رو باید ببافم برای بند لباس. الان 1، 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18 و الان باید این 12 تا دونه رو هم کور بکنم. ببینید 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. خب این 12 تا دونه باید کور بشه دوستان. الان من این 2 تاشو میبافم و بعد این رو از روی این رد میکنم. این 1، کلا 12 تاست دیگه شمردیم. 2، ولی برای اینکه این بافت رو ادامه بدیم بند رو بهتر هستش که الان این رو کور نکنیم دوستان. این رو تا انتها ببافیم و رج بعد این رو کور بکنیم. این رو من میشکافم. خب یه بار بشمارم اینو: 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. این دونه ها رو من میبافم تا انتها. اینو از رج بعد کور میکنیم که دیگه نخواد که برای بندینکش، برای بند لباس، معذرت میخوام، برای بند لباس دوباره کاموا رو مثلا وصل بکنیم. الان این 12 تا دونه رو از این سمت کور میکنیم. بعد چون این سمت پیچ هستش ما پیچش رو هم درست میکنیم. ببینید الان من این رو از رو میبافم، این رو از رو میبافم و کور میکنم. این 1 دونه. خب بعد این پیچ رو درستش میکنم به این صورت، بعد کور میکنم. ببینید به این صورت و بعد میبافم این 2 تا، این 3 تا دونه. بعد اینا از رو هستش، 4 تا، 5 تا. دوباره پیچ اینو درست میکنم، 6 تا، 7 تا، 8 تا، 9 تا، 9 تا، 10 تا، 11 و 12. ببینید الان این قسمت باید 18 تا دونه باشه. من میشمارم: 2، 4، 6، 8، 10، 12، 14،
15 16 17 با این یه دونه میشه 18 و بعد ما مدلمون رو یعنی همین پیچمون رو ادامه میدیم دوستان. نگاه کنید این دوتا دونه میشه از رو که بافتیم، دوباره پیچ رو اینجا میزنیم دقیقا مثل همین قسمت هایی که قبلا میبافتیم. بافتمون رو ادامه میدیم، دوتا از رو هست، پیچ رو میبافیم. الان فقط همین 18 تا دونه رو میبافیم. این دو تا دونه رو هم از رو میبافیم. الان فقط این 18 تا دونه رو مثل همین مدل ادامه میدیم و من بهتون میگم که چند سانت بافتم. بعد یک نخم اینجا اضافه میکنیم، این 18 تا دونه رو هم مثل همین یعنی همین مدل میبافیم. بندهای لباس رو من بافتم، الان براتون سانت میزنم. از این قسمت تا از جایی که شروع کردیم 19 سانتی متر هستش و من یک نخ اینجا اضافه کردم و این رو هم دقیقا مثل همین و به همین اندازه بافتم. دونه ها رو دیگه لازم نیست کور بکنید چون که میخوایم با استفاده از قلاب کور بکنیم. این رو که بافتیم قسمت جلوی لباس رو یک دونه شبیه همین به همین اندازه باید برای قسمت پشت هم ببافیم و الان بولیز لباس رو شروع میکنیم. ببینید از قسمت پشت لباس باید ما دونه بگیریم. کلا 90 تا دونه داشتیم ولی برای بولیز 10 تا دونه کم میکنیم و 80 تا دونه کافی هستش و از این نخ استفاده میکنیم. ببینید این قسمت هایی که صورتی بافتیم دونه ها مشخص هستش برای گرفتن. این رو به این صورت تا بکنید، بعد نخ رو یکم آزاد بذارید و از اینجا شروع کنید به دونه گرفتن. ببینید اینجا الان 2 تا از زیر هستش، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو. برای اینکه 10 تا دونه کم بشه تو بعضی از دونه ها دونه ما کم میگیریم، یعنی تو هر یک دونه نباید دونه بگیرید. خب این الان این 2 تا دونه ای که از زیر هست من یک دونش رو میگیرم، همین دونه اولی رو یک دونه میگیرم به این صورت و بعد این دونه ای که 2 تا از رو هست تو این قسمت هم یک دونه میگیرم دوستان به این صورت. حالا میتونید از همین دونه اولی هم بگیرید که خیلی فاصله نیفته. خب و بعد دوباره الان اینجا 2 تا از رو هستش، این قسمت اینجا 2 تا از زیر هستش. 2 تا از زیر رو 2 تاش رو میگیرم، یعنی هر جا که دونه های زیر دیدید 2 تا دونه رو بگیرید و بعد ببینید این قسمت یک دونه گرفتیم از رو، از این به بعد یکی در میون، یعنی الان من 2 تا دونه رو میگیرم. یک بار قسمت رو 2 تا دونه رو میگیرم، یک بار یه دونه میگیرم. قسمت های زیر رو هم 2 تا دونه رو بگیرید. به این صورت که دونه بگیرید 10 تا دونه کم میشه. خب الان من این 2 تا زیر و 2 تا رو گرفتم دونه. ببینید این قسمت رو 2 تا گرفته بودم، الان یک دونه میگیرم به این صورت. الان دوباره از قسمت زیر 2 تا دونه میگیرم به این صورت. دوباره اینجا یک دونه گرفته بودم از رو، اینجا 2 تا رو میگیرم، 1 2. قسمت زیرم که 2 تا دونه ها رو میگیرم به این صورت. اینجا 2 تا دونه گرفته بودم قسمت رو، اینجا یک دونه میگیرم. قسمت زیر 2 تا رو میگیرم. خب اینجا یه دونه گرفته بودم، اینجا 2 تا رو میگیرم. تا انتها به این شکل دوستان دونه باید بگیریم. دونه های زیر 2 تا رو میگیرم،
ببینید دونه های زیر دونه رو گرفتم، قسمت رو 2 تا گرفته بودم، اینجا یه دونه میگیرم الان. به این ترتیب که بگیرید دونه هاتون 10 تا دونه کم میشه. حالا اگر مثلا یه وقتی دونه گرفتید دیدید یکم اینجا مثلا کم و زیاد هست، حالا خودتون میتونید اینجا تقسیم بندی کنید. مهم اینه که 80 تا دونه کلا داشته باشید. من الان این رو تا انتها دونه ها رو میگیرم. دوستان این 80 تا دونه رو من گرفتم و الان باید به شکل بافت ساده ببافید، یعنی یک رج از زیر یک رج از رو میبافیم. من این قسمت آخر رو یکم فشرده تر دونه رو گرفتم چون دونه هم کم اومده بود. دوستان شما هم میتونید خودتون تقسیم بندی بکنید و در نهایت باید 80 تا دونه داشته باشیم. خب وقتی که 80 تا دونه رو گرفتیم، ببینید وقتی که میخوایم ببافیم به این صورت هستش. ببینید بافتمون رو میبافیم، این قسمت پشت میشه، این قسمتی که بافته میشه این سمت قسمت نمای لباس هستش. الان من این رو باید یه چند سانتی ببافید. من این رو با این رنگ به صورت ساده میبافم. الان رج پشت هستیم، از رو میبافم این رو از رو میبافم، رج بعد از زیر میبافم، یه چند سانتی میبافم و بهتون میگم که چند سانت بافتم. من ساده بافی این قسمت از بولیز رو انجام دادم و الان سانت میزنم براتون. ببینید از این قسمت و تا از این قسمتی که دونه گرفتیم 12 سانتی متره. خب بعد از اینکه 12 سانتی متر رو به صورت ساده بافی بافتیم، باید اینجا الان حلقه آستینمون رو درست بکنیم که من میخوام 8 تا دونه کلا از اینجا و 8 تا از این سمت کور کنم. یک بار به صورت 5 تایی کور میکنم، یک بار هم به صورت 3 تایی کور میکنم. خب 2 تا دونه اول رو به شکل ساده کور میکنم. خب این الان یکی. خب این یکی و اینو میبافم، از زیر این در میارم، این دومین دونه و به همین صورت 3 تا این رو میبافم، از زیر دونه قبلی در میارم، این 3 تا، بعد این 4 تا و این هم پنجمی و بعد بافتم رو ادامه میدم تا انتها. از زیر هست این قسمت. خب الان 5 تا دونه هم باید از این سمت کور کنیم. من این رج رو تا انتها بافتم، الان برمیگردم و این 5 تای دیگه 5 تای این سمت رو از قسمت رو کور میکنم. اول 2 تا یکی میکنم. خب این یک دونه، دونه بعد رو میبافم از رو و بعد کور میکنم به این صورت. خب این 2 تا دونه، دوباره به همین صورت 3 تا، 4 تا و 5 تا دونه. 5 تا دونه که کور کردم دوباره بافتم رو از رو میبافم، رج زیر دوباره کور کردن داریم. خب پس 5 تا از این سمت کور کردیم و 5 تا هم از این قسمت کور کردیم و الان دوباره اینجا 3 تا کور میکنیم، 3 تا هم این سمت کور میکنیم و دیگه همینقدر کافی هستش برای حلقه آستین. این رو هم به این صورت کور میکنیم. این یک دونه، بعد این رو میبافیم، این 2 تا و این هم 3 تا. 3 تا که کور کردیم دوباره بافتمون رو تا انتها ادامه میدیم و 3 تا هم باید از اون سمت کور کنیم. خب الان 3 تا دونه هم باید از این سمت کور بکنیم. فقط این سمت باید از قسمت رو باشه دیگه و اینا دقیقاً مثل همون قسمت کور میشه. دوستان این یکی، این دونه رو میبافیم، 2 تا، 3 تا. خب الان کلا 8 دونه این سمت کور شد، 8 دونه این سمت و همینقدر کافی هستش. الان من این رج رو میبافم، از پشت هستش، قسمت از رو میبافم. خب
8 دونه که از این قسمت کور کردیم و 8 دونه هم از این قسمت، الان 64 تا دونه روی میل هستش و میخوام این قسمت وسط 20 دونه وسط رو به عنوان مثلا برای یقه، برای تزیین یقه به صورت بافت آکاردئون ببافم که بافت آکاردئون هم همش ساده بافی هستش. فقط نگاه کنید به این صورت باید بافته بشه، بافت آکاردئون. ببینید اینجا الان مثلا 2 تا از رو میبینیم، قسمت بالا 2 تا گندمی هستش، دوباره به صورت ساده بافی هم هست. نگاه کنید اینجا قسمت رو هست، اینور ببینید گندمی دیده میشه. میخوایم به این صورت ببافیم یه چند رجی رو. خب من تقسیم بندی به این صورت کردم این 64 تا رو که 20 تا دونه وسط در نظر گرفتم، 22 تا این سمت، 22 تا این سمت که کلا همون 64 تا دونه میشه. خب الان من این 22 تا دونه رو از زیر میبافم. بیست و دو تا دونه از زیر میبافم، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22. این 22 تا رو از زیر بافتم. الان این 20 دونه وسط که بهتون گفتم میخوام به صورت بافت آکاردئون ببافم، نخ رو میارم رو و از رو میبافم این 20 دونه رو دوستان. این قسمت 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20. ببینید این 20 دونه رو برعکس اینا بافتم، اینا رو از زیر بافتم، این رو از رو بافتم و این 22 تا دونه رو هم از زیر می بافم. این 22 تا دونه رو از زیر می بافم و دوباره رج بعد باید از رو ببافیم. این رو از زیر می بافم. خب رج پشت کار این 20 دونه رو من از رو بافتم، ساده بافی هست دیگه دوستان، این همینطوری ادامه پیدا میکنه. بعد این 20 دونه ای که اون رج من از رو بافته بودم، این قسمت هم ساده بافی هستش، فقط برعکس این قسمت هستش. اون قسمت این رو از رو بافتم، الان باید از زیر ببافم. 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20. خب این 20 دونه هم ببینید به این صورت هستش، فقط گندمی های این قسمت پشت افتاده. ببین قسمت رو به این صورت هستش. بعد این 20 دونه هم که ساده بافی هست از رو می بافم. خب رج بعد من این 22 دونه رو به صورت ساده بافی بافتم. الان رسیدم به این 20 دونه وسط. این 20 دونه وسط نگاه کنید، الان 2 تا رج رو میبینیم. اینجا هر 2 رج یک بار باید بافتمون رو تغییر بدیم، ساده بافیمون رو. الان ببینید اینجا باید این 20 رو از زیر ببافیم. بافتمون یعنی برعکس میشه، همون ساده بافی هستش. اون قسمت با رج اولش رو از رو شروع کرده بودیم بافتیم و بعد الان اینجا به این صورت هستش، از زیر می بافیم این قسمت و رج بعد رو از رو می بافیم که گندمی ها این سری این قسمت باشن. خب اینم از زیر می بافم. خب پس این 22 تا دونه هم از زیر هست می بافم.
ببینید دوستان، الان این قسمتی که گفتم به صورت بافت آکاردئون هستش، الان ببینید این رجی که بافتیم گندمی ها به این سمت هستش. حالا رج پشت ببینید، خب این 22 تا دونه که از رو هستش، این 22 تا دونه هم که باید از رو ببافیم. توی این قسمت هم اینها رو باید از رو ببافیم، یعنی توی این رج کل دونه ها از رو بافته میشه. خب کل دونه ها از رو بافته میشه. خب الان بافت ما به این شکل در اومده. ببینید الان این قسمت دو رج بافت رو داریم، اینجا دو رج بافت زیر داریم. همینطور باید این تکرار بشه، دوباره دو رج باید بافت رو باشه، دو رج دوباره بافت زیر رو نشون بده بهمون. ولی اینجا ما میخوام یه کار دیگه انجام بدیم. از این به بعد وقتی که دو رج بافت رو و دو رج بافت زیر تموم شد، ما این رو یکم اضافه میکنیم. ببین 2 تا دونه از این قسمت رو اضافه میکنیم وقتی میخوام بافت های رو داشته باشیم. 2 تا دونه هم از این 22 تا دونه این سمت به این قسمت وسط اضافه میکنیم. به این صورت الان 22 تا دونه این قسمت داشتیم دیگه، 20 تا دونه رو میبافیم به شکل بافت زیر. 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20 تا میبافیم و 2 تا دونه از این رو، دونه 21 و 22 رو میایم به شکل بافت رو میبافیم، یعنی قاطی این 20 تا دونه میکنیم که میخوایم از رو ببافیم دوستان. برای اینکه یه تزیینی هستش اینی که داریم اینجا انجام میدیم برای یقه. خب این بافت های رو میبافیم. این 20 تا دونه که تموم شد، 2 تا دونه هم از اون قسمت به این قسمت اضافه میکنیم. یعنی در واقع الان 4 تا دونه به قسمت وسط اضافه میشه. خب یه دونه هم که برای خودش از رو میبافم. ببینید و الان 2 تا دونه هم از این قسمت بافت رو انجام میدم و 20 تا دونه بعدی ساده بافی از زیر هستش. از زیر میبافم. خب اینا رو از زیر میبافم. ببینید دوباره الان این مثل اینه که این قسمت رو شروع کرده بودیم، این کارا رو انجام میدیم. بعد دورج رو میبافیم، دورج ساده بافی به این صورت رو هم میبافیم و بعد دوباره باید 2 تا دونه از این قسمت، 2 تا دونه از این قسمت به قسمت وسط اضافه بشه. الان من این رجا رو میبافم. پس دوستان این قسمت 22 تا دونه بود، این قسمت وسط 20 تا دونه بود که به صورت بافت آکاردون بافتیم. بعد این قسمت 20 تا دونه شد چون 2 تا دونه به دونه های وسط اضافه شد و این قسمت هم 20 تا دونه شد چون 2 تا دونه هم به این قسمت وسط اضافه شد، یعنی 2 تا از این سمت 2 تا از این سمت اضافه شدش. فقط این قسمت اول من یه جایی به جای اینکه بگم 22 تا دونه اشتباهی گفتم 20 تا دونه، حواستون باشه. و بعد الان ببینید رسیدیم به این قسمت. الان 2 تا بافت رو داریم و 2 تا هم بافت این قسمت انتهایی هم 2 تا بافت گندمی داریم. وقتی که به این قسمت رسیدید و خواستید بافتای رو بزنید، 2 تا دونه دوباره از این قسمت به قسمت وسط اضافه میکنیم، از رو میبافیم. 2 تا دونه هم از این قسمت به قسمت وسط اضافه میکنیم و از رو میبافیم. و الان نگاه کنید 18 تا دونه رو من از زیر بافتم. بعد 2 تا دونه رو گذاشتم که به قسمت وسط قاطیش میکنم، یعنی از رو میبافم. این 2 تا دونه رو از رو میبافم و بعد این دونه های وسط هم که باید الان از رو بافته بشه از رو میبافم.
اینا رو از رو میبافم و خب هنوز تمام نشده. خب این دونه های وسط رو که بافتم، الان 2 تا دونه هم از این دونه هایی که 20 تا هستش به دونه های وسط اضافه میکنم و این دوتا رو از رو میبافم. پس اینجا هم الان 18 تا دونه مونده. 18 تا دونه از زیر بافته میشه. خب دیگه از این به بعد نیازی نیستش که از این قسمت دونه ها رو وارد این قسمت بکنیم. الان این قسمت 18 تا هستش، این قسمت هم 18 تا هستش. ما این بافت آکاردئونمون رو یه چند تایی ادامه میدیم، بعد بهتون میگم که چقدر بافتم و بعد یقه رو براتون توضیح میدم که چطور باید یقه رو باز بکنید. الان من این قسمت ها رو میشمارم که بافتم به همون صورتی که گفتم بافت آکاردئونمون رو. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا به این شکل هستش بافتم و آخرین بار هم رج زیرم رو بافتم. الان میخوام از قسمت پشت دیگه قسمت گودی یقه رو براتون توضیح بدم. ببینید ما تقسیم بندی که این قسمت انجام داده بودیم، قسمت پایین 22 تا دونه این قسمت بود، 22 تا دونه این قسمت، 20 تا دونه وسط. الان همین تقسیم بندی رو همین قسمت هم انجام میدیم، یعنی میایم این 20 تا دونه وسط رو کور میکنیم. 22 تا دونه این سمت بعد باشه، 22 تا دونه این سمت و من از سمت رو شروع میکنم. خب ابتدا میام 22 تا دونه رو میبافم. از سمت رو هستیم. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. خب این 22 تا دونه رو از رو بافتم. الان باید 20 تا دونه وسط رو کور بکنیم. خب این 2 تا دونه رو من میبافم و از سمت پشت به این صورت کور میکنم. میتونیم اینو از سمت زیر هم کور بکنیم. خب الان 1 دونه کور کردم. این رو میبافم دوباره. 2 تا 3 تا 20 تا دونه به این صورت کور میکنیم. خب 20 تا دونه وسط رو کور کردم. من از زیر کور کردم دوستان. و بعد الان این قسمت هم 22 تا دونه مونده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 تا دونه مونده. اینو بافتم و بعد دوباره توی این قسمت که رسیدیم بازم دونه باید کم بکنیم که یه اینطوری به صورت دایره‌ای قسمت بالا بره دوستان. خب الان من این رو میبافم، این رج رو. با 3 تا دونه هم یک بار کور کنیم، بعدش هم 1 دونه دیگه هم باید کور بکنیم. خب این دونه در رفت. اینو من میبافم دوستان. ببینید باید 3 تا دونه کم بکنیم که 2 تا دونه این 1 بار به این صورت 2 تا یکی بکنید.
برای اینکه اینجا اگه 3 تاشو از رج بعد کور بکنیم اینجا سوراخ میفته. ببینید یکیشو به این صورت کور بکنید و بعد برگردید و یکی دیگر هم اینطوری کور بکنید، شد 2 تا. بعد یک بار این رو ببافید و از روی زیر این در بیارید. 3 تا دونه به این صورت کور کردیم و بافتمون رو ادامه میدیم. کلا 18 تا دونه باید برای سرشونمون بمونه، کافی هستش. حالا من اینو بشمارم: 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. یک دونه دیگه کور بکنیم کافی هستش. خب دوباره برمیگردم، این رج رو میبافم. دیگه باید بافتمون رو بعد از اینکه یک دونه کور کردیم ببافیم تا به اندازه این بندهایی باشه که برای این بافتیم و اندازه گیری باید بکنیم که ببینیم که چقدر باید ببافیم. خب الان من این رو میبافم. این 2 تا دونه هم که مونده دوباره از این سمت این رو 2 تا یکی میکنیم، یک دونه دیگه کم شد. به این صورت در اومده الان بافتمون، ببینید. و بعد الان یه اندازه گیری میکنیم، دیگه نمیخواد که این رو دونه کم بکنیم. ببینید الان باید اینقدر دیگه ببافیم، یعنی به اندازه‌ای ببافیم که این قسمت بند رو بافتیم. من الان دیگه این بافتم رو ادامه میدم به شکل ساده بافی، دیگه کور کردن نداره تا به اندازه این بند در بیاد. خب دوستان من این قسمت رو هم بافتم. الان ببینید این بند لباس با این قسمت زیر با هم یکی هستش. میتونید رج ها رو بشمارید یا سانت بزنید یا اینطوری روی هم دیگه قرار بدید. اگر اندازهشون یکی بود دیگه این بافت رو نبافید و نخ رو یه مقدار بذارید برای کور کردن ازش استفاده بکنیم و نیازی نیست کور بکنید. حالا اگر هم دوست داشتید که مثلا کور بکنید و بدوزید اون رو هم میتونید، ولی من میخوام از روش‌های دیگه استفاده کنم و براتون توضیح میدم. این قسمت رو هم من یک نخ اضافه کردم دوستان، این قسمت یه نخ اضافه کردم و دقیقا مثل همین قسمت بافتم و دونه ها رو کور کردم بافتم و الان ببینید بند لباسم با این قسمت یکی هستش و دیگه این قسمت به پایان رسید. نمیخواد کار دیگه ای انجام بدید، فقط برای قسمت پشت ببینید یک تیکه باید به این صورت ببافید و همونطوری که براتون توضیح دادم این قسمت دونه گرفتید 80 تا دونه ها رو بگیرید و تا قسمت حلقه آستین ببافید و این قسمت رو هم که اینجا کور کردم و براتون توضیح دادم تا این قسمت ببافید دوستان. و بعد چون که من میخوام قسمت پشت لباس رو دکمه دار ببافم یه قسمتیش رو برای اینکه یقه آزاد باشه و بچه مثلا اذیت نشه، حالا اینطوری این مدل رو میخوام انتخاب بکنم و دکمه بذارم براش. پس شما قسمت پشت رو هم دقیقا مثل همین قسمت باید ببافید. از این قسمت به بعد رو براتون توضیح میدم. دوستان قسمت پشت لباس رو دقیقا مثل قسمت جلو بافتم. بعد اینجا نخم رو اضافه کردم، دونه گرفتم، 80 تا دونه رو بافتم تا رسیدم به حلقه آستین و اینجا یک بار 5 تا کور کردم این سمت و این سمت و یک بار هم 3 بار کور کردم. بعد این قسمت رو من یه 2 سانتی بافتم. دقت کنید ببینید قسمت جلو بعد از اینکه این 5 تا و بعد 3 تا دونه رو کور کردیم برای یقه این بافت آکاردئونمون رو شروع کردیم. الان ببینید تقریبا 2 سانت من بافتم و این قسمت رو میخوام باز بکنم که جا دکمه و دکمه ها رو بزنیم که این قسمت پشت لباس رو میخوایم باز بکنیم انقدر رو. پس الان من یه 2 سانتی که تقریبا یه 8 رج میشه بعد از اینکه 3 تا دونه رو کور کردم بافتم و الان میایم اون قسمتی که باید باز بکنیم رو انجام میدیم. الان 64 تا دونه روی میل هستش. 64 رو تقسیم بر 2 میکنیم
32 تا دونه این سمت باید قرار بگیره و 32 تا دونه این سمت که ابتدا یک سمت رو میبافیم و بعد سمت دیگر رو. پس الان من این 32 تا دونه رو میشمرم و این قسمت وسط هم میخوام کشباف باشه. خب الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29. خب 29 دوستان 30 31 32 این قسمت وسط است. حالا این سه تا دونه رو من میخوام به صورت بافت کشباف باشه، یعنی میام یک دونه از زیر میبافم یک دونه از رو. این دونه در رفته، من اول درستش کنم. خب این سه تا دونه، یک دونه زیر دونه رو درست کنم. خب یک دونه رو و دونه آخر از زیر. الان این 32 تا دونه رو باید ببافیم، بعد تا برسیم به قسمتی که این قسمت هست، برسیم به این قسمت این فاصله رو ببافیم و بعد کور بکنیم. خب اینجا دیگه ساده بافی هستش، این سه تا فقط کش بافه. الان اینجا از رو هست، اینجا باید این از زیره، این از روه و بقیه بافت از رو هستش. من یه چند رجی می بافم و بعد جا دکمه رو براتون توضیح میدم دوستان. خب این قسمت رو من 4 رج بافتم و به دونه آخر که رسیدیم میخوایم جا دکمه بزنیم. جا دکمه رو به این صورت میخوام بزنم. ببینید این دونه آخر رو باید 5 دفعه، حالا بستگی به دکمه‌تون هم داره، ببافید. الان یک بار بافتم، 2 تا، 3 تا، 4 تا و 5 تا. ببینید 5 دفعه اینطوری میبافید. اگر دکمه بزرگتر بخواید بزنید بیشتر ببافید و این رو روی میل میندازیم و بعد این بافتمون رو ادامه میدیم. این الان از زیر هست، از زیر میبافم. ببینید یه همچین چیزی در میاد. حالا یک دونه بیشتر میبافم، این کوچیک در اومد. دوباره یک دونه دیگه میبافم این رو. 6 دفعه این رو بافتم و بعد رجمون رو ادامه میدیم دوستان تا جایی که بخوایم برای یقه رو کور بکنیم، یعنی اندازه قسمت جلوی لباس میگیریم تا برسیم به اون قسمتی که کور کردیم. ساده بافی هستش و یک دونه جا دکمه به این صورت هم در انتها باید بزنیم. دوستان وقتی که بافتمون به این اندازه رسید، به این اندازه یقه‌ای که برای قسمت جلو بافتیم و باید کور بکنیم، 2 رج مونده به اون قسمت برسه، من دومی جا دکمه رو به این صورت زدم، دقیقا مثل همین قسمت، و بعد الان باید کور بکنیم. ببینید برای این قسمت سرشونه 18 تا دونه بود، این قسمت هم باید 18 تا دونه بذاریم. من اول 12 تا دونه رو کور میکنم. 2 تا یکی میکنم، خب این اولین دونه رو کور کردم، دومین دونه رو میبافم دقیقا مثل همون قسمت هایی که کور میکردیم. 2 تا دونه، 3 تا،
4 تا 5 6 7 8 9 10 11 و 12. خب 12 تا دونه که کور کردیم بافتمون رو میبافیم، این رج بعد رو هم میبافیم و بعد دوباره یه کور کردن هم داره. خب این رج رو هم بافتم، رج زیرم بافتم، رسیدم به این 2 تا دونه. دوستان نگاه کنید، این 2 تا دونه رو از این سمت 2 تا یکی میکنم. خب یک دونه دیگه کم شد. الان دونه هامو نگاه کنید، 2 4 6 8 10 12 14 16 17 18 19. دوباره این رج رو میبافم، رج برگشت یک دونه دیگه کم میکنم. خب فقط الان یک دونه مونده که کور بکنیم دوستان. رج ها رو بافتم و بعد الان دوباره مثل همون دونه قبلی که کور کردیم این قسمت هم به همون صورت دونه رو کور میکنیم و الان دیگه ببینید 18 تا دونه روی میل هستش. این 18 تا دونه رو باید به همین اندازه‌ای که این قسمت جلو رو بافتیم ببافیم و بعد دونه ها رو کور نمی کنیم که با استفاده از قلاب دونه ها رو بهتون یاد میدم که چطور باید کور بکنید. خب الان این قسمت تموم شد دوستان. این قسمت رو هم اینجا نخ اضافه بکنید و دقیقا مثل همین قسمت ببافید. الان رسیدیم به قسمت آستین. یک همچی آستینی باید ببافیم. این لباس آستینش کوتاه هستش و به این شکل هست و ابتدای کار هم به صورت بافت آکاردئون هستش. خب برای این کار من فقط 50 تا دونه که سر انداختم دوستان از این رنگ استفاده کردم و بقیهش رو از رنگ صورتی استفاده کردم و میبافم. خب نخ صورتی رو وصل کردم و اینجا این قسمت رو باید همه دونه ها رو از رو ببافیم دوستان. خب این رج رو من از رو میبافم به این صورت. خب اون رج رو بافتم از رو. دومین رج رو هم باید از رو ببافید دوستان. دومین رج رو هم از رو میبافیم. اینجا نمای روی آستین هستش و این قسمت پشت آستین هست دوستان. خب اینو از رو میبافم. رج سوم دونه ها رو باید از زیر ببافیم. در واقع بافت آکاردئون دوستان ساده بافی هستش، یعنی یک رج از زیر یک رج از رو هست ولی جابجا میشه. ببینید الان این قسمت رو هستش و این وسطش ببینید قسمت زیر هستش. خب این رج رو از زیر میبافیم. خب اون رج رو بافتم. ببینید وقتی که 2 تا بافت رو به ما داد یعنی بافتیم باید الان جابجا بکنیم، یعنی اینکه باید الان به این صورت ببافیم دوستان. ببینید الان باید دونه اول خب در میارم و بعد باید دونه ها رو از زیر ببافیم و بعد رج بعد از رو ببافیم. من 2 رج اول رو به این خاطر از رو بافتم که این حاشیه رو اینجا داشته باشیم و این قسمت پشت قرار بگیره، وگرنه یک رج از زیر یک رج از رو هستش. الان من بافتم رو برعکس میکنم، یعنی الان از زیر میبافم. این رو از زیر میبافم. خب این رج رو از زیر بافتم. الان رج بعد میشه رو دوستان. کل باف که نه، این قسمت باید به این صورت بافته بشه. یک رج از زیر یک رج از رو.
خب این رج باید از رو بافته شه. ببینید الان این دوتا قسمت رو پشت افتاده و ببینید این قسمت گندمی ها، این قسمت نمای آستین افتاده. خب این رو از رو من میبافم. الان این دو رج رو که به این صورت بافتم، باید دوباره دو رج دیگه این رو برعکس مثل این ببافیم. همینطوری ببینید الان 1 2 3 تا بافت رو باید اینجا داشته باشیم و بعد ساده بافی رو شروع کردم. خب دونه اول رو در میارم. الان این قسمت باید از رو بافته شه، اولین رج، چون که باید جا به جا میشه دیگه. این رو از رو میبافم، رج بعد از زیر بافته میشه و بعد به همین صورت وقتی که 3 تا بافت رو داشتید دیگه کافی هستش. من این بافت رو انجام میدم. اینا هر کدوم دوستا دو رج هستش. دو رج اینجا، دو رج به این صورت این قسمت، الان دو رجم اینطوری اینجا میبافم و بعد من این بافت رو میبافم و بعد ساده بافی داریم. این قسمت رو من بافتم. ببینید الان 1 2 3 تا قسمت شده و بافت رو هستش. من این رو اندازه میگیرم براتون. تقریبا ببینید 3 سانت هستش و بعد باید ساده ببافیم. من 14 رج اینجا ساده بافتم که 14 رج من 4 سانتی متر هستش. ولی قبل از اینکه ساده بافیمون رو شروع بکنیم، یعنی شروع میکنیم ولی باید دونه هم اضافه بکنیم. ما 50 تا دونه سر انداختیم، این قسمت دونه ها رو اضافه میکنیم تا به 60 تا دونه برسه. خب از زیرم باید ببافیم. 2 تا دونه اول رو به این صورت در میارم و یعنی 1 دونه رو در میارم، دومین دونه رو از زیر میبافم و سومین دونه رو ببینید دونه اضافه باید بکنید. این رو به این صورت 1 دونه ببافید و بعد دونه رو در نیارید. از این قسمتش هم 1 دونه دیگه ببافید. به این صورت 2 تا دونه میشه. این یه دونه تبدیل شد به 2 تا دونه، یعنی 1 دونه اضافه شد و بعد از این به بعد 4 تا دونه ببافید. 2 تا 3 تا 4 تا و بعد دوباره به همون صورت دونه اضافه بکنید. ببینید 1 دونه اینطوری میبافم و بعد 1 دونه اضافه میکنم و بعد دوباره 4 تا دونه از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا و بعد دوباره 1 دونه به همین صورت اضافه میکنم. دوباره 4 تا میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا و بعد 1 دونه اضافه میکنم. 1 2 3 4 1 دونه اضافه میکنم. 1 2 3 4 1 دونه اضافه کردم. 1 2 3 4 تا انتها به همین صورت هستش. این چند تا دونه رو هم من میبافم. 1 2 3 4 و 1 دونه اضافه میکنم. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 دونه هم اینجا اضافه میکنم و این 2 تا دونه رو هم از زیر میبافم. خب و بعد از این دیگه ساده بافی باید ببافید. یه 14 رج من این قسمت بافتم یا همون 4 سانت. این رج از رو میبافیم، رج بعد از زیر به صورت 1 رج از زیر 1 رج از رو بافته میشه و بعد کم کردن های حلقه آستین رو براتون توضیح میدم.
بعد از اینکه 14 رج رو بافتیم به شکل بافت ساده، باید الان کور کردن هامون رو انجام بدیم. ببینید این قسمت 5 تا دونه کور کردم، این قسمت هم 5 تا دونه و بعد از اون یک دونه کور کردم که مثل برش خیاطی هست که پارچه رو میبرم به این شکل تمیز در بیاد. تا یه قسمتی یک دونه کور کردم که الان براتون توضیح میدم. خب الان باید 5 تا دونه کور بکنیم. 2 تا دونه اول رو به این شکل 2 تا یکی میکنیم. ببینید این 2 تا رو به این صورت 2 تا یکی میکنیم و بعد الان یک دونه کور کردیم. دونه بعد رو از زیر میبافم و بعد از زیر دونه قبلی میکشم بیرون. این 2 تا دونه کور کردم و بعد این 3 تا، 4 تا و این 5 تا. خب بعد از اینکه 5 تا دونه کور کردی بافتمون رو ادامه میدیم تا انتها. خب 5 تا دونه هم باید از این قسمت کور بکنیم که این 5 تا دونه از پشت به این صورت کور میشه دوستان. این 2 تا دونه رو با هم یکی میکنیم و بعد دونه بعدی از رو بافته میشه. خب الان 2 تا دونه کور کردیم، دوباره این دونه رو میبافیم به این صورت، از زیر این رد میکنیم. 3 تا، 4 تا، 4 تا و پنجمی رو هم به همین شکل کور میکنیم و بعد بافتمون از رو هستش ادامه میدیم. پس 5 تا دونه از این قسمت و 5 تا دونه از این قسمت کور کردم و الان دیگه یکی یکی باید دونه کور بکنیم دوستان. یک دونه از این سمت و یک دونه هم از این سمت کور میکنیم. من این قسمت رو یکی یکی کور کردم تا دونه هام رسیده به 30 تا دونه. خب الان من یک نمونه براتون انجام میدم. ببینید این 2 تا دونه رو به همین شکل ساده از زیر کور بکنید، یک دونه، و بعد بافتمون رو میبافیم تا انتها و 2 تا دونه آخر رو هم کور میکنیم. اینو میبافم. الان رسیدیم به 2 تا دونه آخر. ببینید دوستان وقتی یکی یکی دارید دونه کم میکنید، از قسمتی که از زیر دارید میبافید باید کم بکنید. یک دونه الان این قسمت کم کردم، یک دونه هم همین قسمت کم میکنم. میتونید به این شکل این رو کور بکنید، از این سمت بگیرید کور کنید دوستان، به این صورت کور بکنید و بعد رج رو از رو میبافید. رج زیر دوباره یک دونه به همین صورتی که براتون توضیح دادم اینجا کم میشه، یک دونه هم به همین صورت این قسمت کم میشه. دوباره رج رو میبافید، رج زیر به این صورت. این کار رو ادامه میدید تا دونه هایی که روی میل هست به 30 تا دونه برسه. من دونه ها رو همونطوری که براتون توضیح دادم از سمت زیر، یک دونه از سمت چپ و یک دونه از سمت راست کور کردم و الان 30 تا دونه روی میل هستش دوستان. ببینید به این صورت در اومده الان حلقه آستین ما و از این قسمت به بعد باید هم سمت زیر و هم سمت رو یک دونه کم کنید. یعنی ببینید الان میخوام ببافم، یک دونه از این قسمت کم میشه، یک دونه از این قسمت و رج پشت هم با دوباره یک دونه از این قسمت، یک دونه از این قسمت کم میشه. الان براتون میبافم. ببینید الان یک دونه از این قسمت باید کم بکنیم و بافتمون رو ادامه میدیم.
و یک دونه هم از این قسمت کم میکنیم، یعنی اینجا مثل همون قبل هستش. به این صورت یک دونه اینجا کم میکنیم. دونه ها رو من درست کنم. خب خب یک دونه هم از این سمت کم شد. الان رج پشت هم دوستان باید دونه کم بکنیم، یعنی دوباره یک دونه از این قسمت به همین شکل از سمت پشت رو کم میکنیم، بافتمون رو ادامه میدیم و یک دونه هم از اون قسمت باید کم بشه. به این صورت بافتمون رو میبافیم. دونه هایی که روی میل باید بمونه در پایان 17 تا دونه هستش و اون 17 تا دونه رو هم یک باره کور میکنیم. خب الان یک دونه هم باید این سمت کور بشه. این دوتا دونه رو هم به همین شکل میتونید کور بکنید و بعد دوباره این رج دوباره یک دونه دیگه کور میشه، یعنی تو هر رج باید شما دونه کم بکنید. این بافت رو من ادامه میدم تا دونه هم برسه به 17 تا دونه و اون 17 تا دونه رو هم ببینید این قسمت هستش. این 17 تا دونه رو هم به شکل ساده من کور میکنم و آستینمون در اینجا به پایان میرسه دوستان. قسمت پشت رو دوستان من همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. من الان دیگه تقریبا الان لباس کامل شده، آستینهاش رو دوختم، این قسمت رو هم دوختم. ببینید برای دوخته این لباس همه رو نباید با هم دیگه بدوزید. ببینید من الان قسمت سبز با قسمت صورتی ببینید دوختش جدا هستش. این قسمت رو با همین نخ صورتی که مثلا اضافه اومده بود این قسمت رو دوختم و از اینجا هم از اون نخی که برای سر انداختن دیگه کمی گذاشته بودم این قسمت ها رو دوختم به این شکل. ببینید الان این قسمت ها جدا هستش. آستین رو هم دقت کنید این قسمت رو دوختم و بعد آستین رو ببینید این قسمت وسط آستین هستش. برای دوخت آستین قسمت وسط آستین رو مشخص بکنید و به این قسمت سرشونه وصل بکنید، یک سوزنی چیزی بزنید و بعد دوختتون رو شروع بکنید. از این قسمت بدوزید و ادامه بدید. من الان این قسمت ها رو دوستان با استفاده از قلاب این سبز بند ها رو به هم وصل کردم، این قسمت های سرشونه رو هم به هم دیگه وصل کردم و الان یک دونه از این بند ها رو نگه داشتم که براتون توضیح بدم که چطور باید وصل بکنید و اونها هم دقیقا مثل همین هستش. ببینید ابتدا این دونه هایی رو که گذاشتیم روی میل اینا رو به صورت برعکس روی همدیگه قرار میدیم. ببینید الان این پشت بند هستش، این قسمت هم پشت بند هستش و از این نخی که یک کمی گذاشته بودیم استفاده میکنیم برای کور کردن. و بعد دونه که سمت خودم هست رو اول میگیرم با قلاب به این صورت، با دونه که زیر هستش میگیرم و این رو به این شکل دوتا یکی میکنم و دونه ها رو خارج میکنم و بعد این رو یکم سفتش میکنم و بعد دوباره دونه ای که سمت خودم هست رو میگیرم با دونه ای که توی میل زیری هست میگیرم و این ستا رو ببینید به این شکل ستا رو با هم دیگه کور میکنم تا انتها به همین صورت هستش. پس دوباره یک دونه از این قسمت میگیرم باز شده، بعد یک دونه هم از دونه های زیر رو میگیرم و ستا رو با هم به این شکل ببینید به این شکل کور میکنم. به همین صورت دوباره یک دونه از این یک دونه از دونه میل زیری میگیرم
و بعد کور میکنم. و برای سرشونه و بقیه دو تا قسمت سرشونه و اون یکی بند رو هم دقیقاً دوستان به همین صورت کور بکنید. هیچ فرقی نداره. من اونا رو انجام دادم، نخهای اضافی رو چیدم که اینجا ترتمیز باشه که من بتونم براتون توضیح بدم. اونا رو من بگیرم. تا انتها دوستان به همین صورت باید کور بکنید. من یک بار دیگه این رو نشون بدم. ببینید به این صورت. این رو من تا انتها کور میکنم. برای این لباس میخوایم یقه ببه ببافیم که من نصف این یقه رو بافتم دوستان، به این شکل هستش و از این حاشیه هم استفاده کردم که طریقه بافت این حاشیه ها رو براتون توضیح میدم. الان یقه رو توضیح میدم و بعد این رو. ببینید این قسمتی که برای یقه گفتم میخوایم بافت تزئینی داشته باشیم و از بافت آکاردون استفاده کردیم. این قسمت رو دوستان از اینجا تا این فاصله رو نصفش رو پیدا میکنید و یک علامت گذار بزنید اینجا رو. خب یک علامت گذار زدم و بعد از قسمت پشت شروع کردم به دونه گرفتن تا این قسمت وسط. برای این قسمت فقط این 3 تا دونه‌ای که برای دکمه و جا دکمه هستش از اینجا دونه نگیرید. این 3 تا دونه رو آزاد بذارید و از دونه 4 باید شروع کنیم به دونه گرفتن. خب حالا این قسمت رو من دونه گرفتن رو براتون توضیح میدم و همچنین باید بهتون بگم که دقت کنید برای بافت یقه، برای اینکه یکم جمع تر وایسه، از میل شماره 3.5 استفاده کنید. من کل لباس رو با میل شماره 4 بافتم، فقط یقه رو با میل شماره 3.5 ببافید. خب برای بافت ببینید این رو ادامه میدیم دیگه. از اینجا این قسمت رو باید دونه بگیریم. با استفاده از قلاب برای اینکه کارمون راحت تر باشه، از هر گندمی که میبینید یک دونه بگیرید. ببینید این قسمت رو یه چند تا با قلاب بگیرید و اون رو بعد داخل میل بکنید. مثلا من 3 تا گرفتم. این 3 تا رو وارد میل بکنید به این صورت. بعد سفتش بکنید. خب دوباره ادامه میدیم دونه گرفتنمون رو. ببینید به همین صورت از هر گندمی شما دونه بگیرید. من تا این قسمت رو میگیرم و این قسمت رو دوباره براتون توضیح میدم. خب دوستان این قسمت رو من 20 تا دونه گرفتم و به سرشونه رسیدم. الان برای قسمت سرشونم از سرشونه به بعدم باید 20 تا دونه جمع بکنیم بگیریم. ببینید از همینجا شروع میکنیم. 1 2 3 4 5. از هر گندمی که بگیرید درست در میاد. 5 6 و این قسمت ها رو هم با قلاب بگیرید. حالا با این میلم میشه. یکم تنگه اینجا. یک 2
4 خب 5 6 7 8 خب من الان کل این دونه ها رو میشمارم، باید 40 تا به 40 برسه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 6 تا دونه دیگه احتیاج داریم. 34 35 فقط حواسمون باشه اینجا رو نباید دونه بگیریم. 36 خب ببینید 37 تا دونه شدش. خب حالا توی رج بافت که میخوایم ببافیم این 3 تا دونه رو از این فضاهایی که اینجا هستش میگیریم. مثلا 1 دونه از این قسمت میگیریم، 1 دونه از قسمت وسط، 1 دونه هم از اینجا میگیریم. خب اولین رجی که میخوایم ببافیم دوستان باید از رو ببافیم. خب اولین دونه رو هم ببافیم. پس حواسمون باشه که 3 تا دونه رو که کم اومده رو بگیریم. 2 تا 3 تا 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. مثلا نگاه کنید الان اینجا میتونیم 1 دونه بگیریم، از همینجا 1 دونه میگیریم و بعد بافتمون رو میبافیم. به قسمت وسط که رسیدیم 1 دونه هم از اون قسمت میگیریم، از این قسمت هم 1 دونه میگیریم. بعد نگاه کنید که کجا بهتر هست که دونه بگیرید. از همین میگیریم و به این صورت میبافیم. خب الان 2 تا دونه رو گرفتیم، 1 دونه هم یکم میبافم، اینجاها 1 دونه میگیریم، 1 دونه هم این قسمت میگیریم. خب پس الان دونه های ما 40 تا شد. خب تمام دونه ها رو از رو میبافم. رج بعدم تمام دونه ها رو از رو میبافم دوستان. خب من رج بعدم از رو میبافم و بعد دیگه بافت آکاردئون هستش دیگه، مثل همون قسمت هایی که بافتیم. حالا من این رو به این گره میزنم. خب رج بعد رو هم از رو میبافم. خب الان 40 تا دونه روی میل هستش و من 2 رج از رو بافتم. از این به بعد دیگه باید بافت آکاردئونمون رو شروع بکنیم که دقیقا مثل همین قسمت و قسمت آستین که براتون توضیح دادم هست. یعنی 16 رج باید ببافید. چون که من این رو بافتم طبق همین دارم بهتون میگم. خب الان 2 رجش رو بافتیم. ببینید الان این قسمت میبینید از رو هستش.
الان باید از هر کدوم دو رج ببافیم. خب الان اینجا ببینید بافت گندمی هست، 1 رج هستش، پس 1 رج دیگه باید ببافیم. از زیر میشه، ببینید این قسمت میشه بافتمون رو. خب این قسمت رو من از زیر میبافم. برای این باف 16 رج که بافتیم و بعد یه سری کم کردن داره. برای اینکه یقه بیبمون درست بشه باید کم بکنیم. خب این قسمت، این رج همه رو از زیر میبافیم. خب الان نگاه کنید، اینو بعدا درست میکنم. ببینید الان اینجا ما 2 رج بافت رو داریم. خب باید الان برعکس ببافیم دیگه. باید دقیقا مثل همین قسمت هایی که براتون توضیح دادم دوستان. فقط حواستون باشه یقه رو با میل شماره 3.5 ببافید. خب در رفته. الان اینا رو باید از زیر ببافیم. 2 رج به این شکل. بافت آکاردون همون ساده بافی هستش. الان این رو از زیر میبافم، رج بعد رو از رو میبافم، دوباره بافتم رو تغییر میدم. به این صورت 2 تا بافت رو داریم، 2 تا بافت زیر گندمی. خب دوستان این رو باید 16 رج به صورت بافت آکاردون ببافیم. خب من این 16 رج رو میبافم، 16 رج رو میبافم و کم کردن رو بعد براتون توضیح میدم. الان نگاه کنید 16 رج رو بافتم. از این قسمت که نگاه میکنیم ببینید 1 2 3 4 تا بافت رو داریم. بعد از این باید دونه ها رو هر رج 2 تا یکی بکنیم، یعنی 1 دونه از این سمت 1 دونه از این سمت تو هر رج دونه کم بکنیم که یقه بیبه به شکل هلالی هستش دیگه، اون شکل رو به ما بده. خب از همینجا کم کردنمون رو شروع میکنیم. خب بعد بافتمون رو، مدلمون رو هم باید ادامه بدیم، یعنی بافت آکاردونمون همینطور ادامه پیدا میکنه دوستان تا انتها. ببینید به این شکل. خب الان باید 2 تا یکی بکنیم. از همینجا از قسمت رو هم میشه 2 تا یکی میکنیم این رو. الان 1 دونه این قسمت کم شد و بعد بافتمون الان اینجا باید از زیر ببافیم. بافتمون رو از زیر میبافیم تا برسیم به 2 تا دونه آخر. دونه ها کم هستش، من میبافم دیگه، ویدیو رو قطع نمی کنم. باید کم کردنمون رو ادامه بدیم تا در نهایت 27 تا دونه روی میل باشه. ببینید الان 2 تا دونه آخر رسیدیم. این 2 تا دونه آخر رو از این سمت، ببینید یکم این رو اینطوری بکشید، بعد از این سمت 2 تا یکی بکنید.
خب الان یک دونه هم از این سمت کور شد و بعد دوباره رج بعد دوباره باید کور بکنیم. هر رج باید این دوتا یکیامون رو انجام بدیم دوستان. ببینید اینجا دوباره بافت من الان این از رو هست، از رو میبافم تا دوتا دونه آخر. دوباره اونجا هم دونه کم میکنم. باید به همین روش هر رج یکی یکی دونه کم بکنید، یک دونه از سمت چپ، یک دونه از سمت راست و بافت آکاردئونتون رو هم ادامه بدید تا دونه هایی که روی میل میمونه در نهایت 27 تا دونه باشه دوستان. الان من این دوباره کور کردن این سمت رو هم براتون میگم. همینطور هر رج باید دونه کم بکنید تا این قسمت به شکل هلال در بیاد. الان دوباره رسیدم به دوتا دونه آخر. این دونه رو یکم اینطوری بکنید و بعد از این سمت دوتا یکی بکنید. دوباره رج بعد دوباره باید دونه کم بکنیم. به همین صورت دوستان ادامه میدیم و بافت آکاردئونمون هم ادامه میدیم. الان ببینید دوباره اینجا باید دونه کم بکنیم. میتونید مثلا این رو الان از دونه ها از زیر کم بکنید، فرقی هم نمیکنه چون که میخوایم بعداً این حاشیه رو بهتون یاد بدم و بدوزید روش. خب بعد الان اینجا ببینید دوتا بافت گندمی رو دارید، نخ رو باید بیارید رو و از رو ببافید این قسمت. خب به همین ترتیب دونه ها رو کم میکنیم تا دونه هایی که روی میل میمونه 27 تا باشه و اون رو هم یک دفعه کور میکنیم. الان من کور کردن ها رو انجام دادم و 17 تا دونه 27 تا دونه که روی میل موند اون رو کور کردم دوستان. ببینید الان یقه ببه ما به این شکل در اومده و از قسمت پشت هم به این شکل در اومده. این دکمه ها رو هم من دوختم و بعد الان این حاشیه رو که با قلاب بافتم رو براتون توضیح میدم که روش دوختش هم ساده هستش. خب این رو ببینید دوستان، یکم نخ رو آزاد بذارید به این صورت و 2 تا زنجیره بزنید. این رو بکشید و یه زنجیره بزنید. بعد از اینکه این زنجیره رو زدید نخ رو یه کمی بالا بیارید به این صورت و بعد این رو به این صورت از داخلش در بیارید. وقتی که در آوردید میل رو ببرید زیر، قلاب رو ببرید زیر و این نخ رو بیارید بیرون و با دستتون با انگشتاتون این نخ‌ها رو به طرف پایین هدایت کنید. ببینید به این شکل و بعد قلاب رو در بیارید، جهت این رو تغییر بدید. دوباره یک بار دیگه همون کار رو تکرار بکنید. ببینید من آهسته انجام میدم. این نخ زیر رو بگیرید و بعد این رو بکشید پایین. دوباره 6 دفعه یا 7 دفعه این کار رو میتونید انجام بدید و بعد دوباره قلاب رو داخلش بذارید به این صورت، نخ رو رد کنید، قلاب رو زیر ببرید، این نخ رو بگیرید. ببینید این نخی که این زیر هست بگیرید و با انگشتاتون این نخ رو به طرف پایین هدایت کنید. قلاب رو در بیارید، جهتش رو دونه رو تغییر بدید و باز تکرار کنید. ببینید قلاب رو زیر ببرید. یک بار دیگه انجام میدم. ببینید قلاب رو ببرید زیر، این دونه رو بگیرید، بعد اینا رو با شستتون به طرف پایین ببرید. الان فکر کنم 4 دفعه شده، 3 یا 4. خب دوباره این کار رو تکرار میکنم. ببینید قلاب رو ببرید زیر، این نخ رو بکشید بیرون، با
این نخهای اضافی رو اینطوری به طرف پایین ببرید. حالا 6 دفعه یا 7 دفعه که بشه کافی هستش. خب بعد از اینکه 6 دفعه 7 دفعه این کار رو انجام دادید، یک زنجیره بزنید و بعد این رو ببینید به این صورت در اومد. دوباره باید این رو تکرار بکنید دوستان. یکم این رو بکشید به همون اندازه‌ای که این قسمت پایین رو کشیدید. بکشید و بعد دوباره بافتتون رو مثل همون قسمت پایین باید تکرار بکنید. یک دفعه، دو دفعه، سه دفعه، چهار دفعه، پنج دفعه، شش دفعه. حالا 7 دفعه هم میتونید، هنوز جا داره، انجام بدید. خب بعد یه دونه زنجیره میزنید، تموم میشه. دوباره همین رو هی باید تکرار بکنید دوستان. برای اندازه گیری هم یه چند تایی ببافید و بعد ببینید به این صورت از همین قسمت اینطوری بذارید. ببینید چقدر باید ببافید تا اندازه بشه. بعد که به انتها رسید، نختون رو یکم بلندتر ببرید، بلندتر بچینید و از همین نخ استفاده کنید برای دوختش. داخل سوزن بذارید و این رو همین جا که گذاشتید با همین نخ ببینید به این صورت اینا باید قسمت پایین قرار بگیره. از همین حاشیه شروع کنید به دوختن. کوک بزنید، کوکای معمولی بزنید، چون با همین رنگ هستش این قسمت خیلی مشخص نمیشه و قسمت زیرم ببینید به این صورت مشخص میشه که معلوم نمیشه. و برای این قسمت یقه، بافت آکاردون این قسمت هم به همین صورت ببافید. بعد این رو به این صورت بذارید و اندازه بگیرید که چند تا باید ببافید و بعد به همون صورت بدوزید دوستان. خب دیگه چیز دیگه نمیمونه و بافت به پایان رسید. دوستان بافت ما به پایان رسید. لباس به این شکل در اومده دوستان. ببینید یقه لباس به این شکل در اومده. اینها رو من دوختم و شما اگر بخواید دوستان این رو یک سایز کوچیک‌تر بکنید بهتر استش که از میل شماره 3.5 استفاده بکنید. من الان تعداد رج‌ها رو بهتون میگم که مثلا تعداد رج‌ها رو همینقدر ببافید ولی با میل شماره کوچیک‌تر این یه سایز کوچیک میشه. ببینید این قسمت پایین 5 تا بافت پیچ بزنید. بعد از این قسمت که ساده بافی انجام دادیم تا این قسمت 62 رج ببافید. بعد دوباره این قسمت رو 10 تا بافت پیچ بزنید و از این قسمت تا انتها رو 30 تا بافت پیچ هستش. اگر شما همین رو رعایت بکنید و با میل شماره کوچکتر ببافید این سایز کوچکتر میشه. بعد برای قسمت صورتی که از اینجا که دونه گرفتیم تا این قسمتی که برای حلقه آستین هست من 40 رج بافتم دوستان. 40 رج ببافید. آستین رو هم به همین صورت ببافید. یقه رو هم به همین شکل. رج ها رو گفتم یقه رو. بعد دیگه چیز دیگه ای نمیمونه دوستان. من الان سانت میزنم این لباس رو براتون، اندازه ها رو بهتون میگم. ببینید از قسمت سرشونه، از این قسمت تا اینجا
50 سانتی متر هستش دوستان. بله 50 سانتی متر شده. بعد از این قسمت تا اینجا 31 سانتی متر هستش. این قسمت کشباف یا همون پیچمون 6 سانتی متر هست. بند لباس از این قسمت تا اینجا 19 سانتی متر هست. بعد لباسی که بولیز لباس از سرشونه تا این قسمتی که دونه گرفتیم 24 سانتی متر هست. خب دوستان امیدوارم که از این لباس خوشتون اومده باشه، شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. اگر از بافت این لباس خوشتون اومد عضو کانال بشید که هر هفته با یک لباس کودک همراه من باشید دوستان. با لایک و کامنت هم از من حمایت کنید، ممنون میشم ازتون. مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.